کدوم مولوی حاضره که زنشو بیاره در مجلس، مردان غریبه بیان مسائل خصوصی بپرسن و او هم اشاره بکنه که من با این زنم این کار رو انجام دادم؟ اینا خب زشته. اگر مولوی حاضر، مولوی ها حاضرن که ما کاری نداریم، ولی به هر حال پیغمبر ما چنین شخصیتی نداشته. یک سری روایات هم هست که باز اینا خیلی دردآور و ناراحت کننده است که نعوذ بالله به پیغمبر نسبت بی غیرتی میدن این روایات، که پیامبر میاد مسائل جنسی خودش رو برای مردان غریبه نقل میکنه. مگه میشه کدوم مرد غیرتمندی حاضر مسائل جنسی خودش، اتفاقاتی که بین خودش و خانمش افتاده رو بیاد برای مردم نقل بکنه؟ ولی پیغمبر صحیح بخاری این کارو میکرد، پیغمبر صحیح مسلم این کارو میکرد. به فرموده شما در درازی کدام عالمی مثلا بیاد بالای منبر، مثلا عالم اهل عامه مثلا بیاد بالای منبر این چیزا رو مثلا تعریف کنه؟ بله. حالا خدمتتون خواهم گفت. ببینید روایت در صحیح مسلمه، نکته مهمی حالا خدمتتون خواهم گفت. روایت در صحیح مسلمه، صحیح مسلم همون چاپ وزارت اوقاف عربستان صفحه 153 حدیث 350 که از عایشه است دیگه، همش میگه مردی آمد از پیغمبر سوال کرد از یک قصه ای که آقا مردی با زن خودش مجامعت میکنه ثم یکسلو، یعنی کسالت دست میده دیگه ادامه نمیدن. بله. هل علیهم الغسل، آیا غسل بر اینا واجبه؟ یعنی کارشون رو انجام دادن ولی شاید جنوب نشده، منی خارج نشده ازش. و عایشه جالستون، عایشه هم همونجا تو مجلس نشسته بود، یعنی یک مرد غریبی آمده از پیغمبر یک مسئله شرعی جنسی سوال کرد، عایشه هم تو مجلس نشسته جلوی عایشه. پیغمبر گفت انی لافعل ذلک و انا و هذه ثم نغتسل، میگه منم این کارو کردم. خب با کی این کارو کردی؟ اشاره میکنه به ناموسش، نعوذ بالله. پیغمبر اشاره میکنه به ناموسش، میگه من با این همین کارو انجام دادم و بعدم خدمتتون عرض کنم رفتیم غسل کردیم، با هم غسل کردیم. خب این چه غیرتی است که پیغمبر داره، نعوذ بالله. این غیرته. خب چه ضرورتی داشت؟ سوال کرده بود آیا غسل واجبه؟ نمیگه غسل واجبه، تموم شد رفت. چه ضرورتی داره توی پیغمبر که بیای بگی من این زنم این کارو همین الان انجام دادیم، نیم ساعت پیش انجام دادیم، بعدم رفتیم غسل کردیم؟ ضرورتی داشت؟ یا این که میخواد این زن میخواد بگه من با پیغمبر این کارا رو انجام دادم، میخواد این مسائل خصوصی پیغمبر رو برملا بکنه، افشا بکنه. و جالب ما روایات فراوان در کتاب‌های شیعه و سنت، در صحیح مسلم و صحیح بخاری داریم که کسی که این کارو بکنه، حالا من روایتشو بخونم از صحیح مسلم، در همین صحیح مسلم هست که از شرورترین مردم هاست. تعریف کنه کسی بیاد مسائل جنسی خودشو که با زنش انجام داده برای بقیه تعریف بکنه. روایت 1437 ابو سعید خدری میگه پیغمبر گفت ان من اشر الناس عند الله منزلة یوم القیامه الرجل یفضی الی امرأته و تفضی الیه ثم ینشر سرها. شرورترین، بدترین، پسترین مردم نزد خدا در روز قیامت مردی است که بره پیش زنش بیاد پیش او و کاری انجام بدن، بعد بیاد برای مردم بگه آره من رفتم با خانمم این کار کردم. خب چه ضرورت داره؟ خب خودت چرا میگی؟ تو چرا میگی؟ یکی اومده مسئله شرعی پرسید آقا این کار انجام بدیم غسل داره یا نداره؟ میگفتی غسل داره. چه ضرورت داره بگه آقا من با همین زنم، اشاره کنه با همین زنم این کار انجام دادم؟ خب این کاملا مشمول این روایت میشه این پیغمبر. باز روایت بعدی از ابو سعید خدری که قال رسول الله ان من اعظم الامانه عند الله یوم القیامه الرجل یفضی الی امرأته و تفضی الیه ثم ینشر سرها. از بدترین خیانت ها در امانت، من اعظم الامانه منظور همون خیانت در امانت. بله. از بزرگترین خیانت ها در امانت اینه که مردی بیاد مسائل خصوصی خودش رو با بقیه طرح بکنه، یا زن هم همینه دیگه، فرقی نداره. زنی بیاد قصه کنه بگه آقا دیشب اینجوری بود، اینجوری شد، اونجوری شد. حالا بر اونم داریم که اونم از این عایشه هم از این اسرار زیاد، اون که بسیار داره دیگه، بسیاری از اسرار پیغمبر رو فاش کرده. سر وقتش به بحث عایشه در صحیح بخاری مسلم که برسیم خدمتتون خواهم گفت. به هر حال این روایت میگه بزرگترین خیانته. اونم زنت باشه جلوت یک مرد نامحرم بیای بهش اشاره بکنی، حالا میگه حالا منم با زنم این کار انجام دادم، باز یه چیزی
اشاره کنی که من با این زنم این کار انجام دادیم، بعد با هم رفتیم غسلم کردیم. خب این نشانه بی غیرتیه. این مرد بی غیرته که بیاد مسائل خصوصی. خب چه اون مرد ممکن بود ذهن مریضی داشته باشه، ذهنش هزار راه میرفت. قطعا هر مردی اینجوریه. هر مردی باشه تو مسائل جنسی مریضم نباشه مریض میشه. مریضم نباشه با این حرفا مریض میشه. من دیدم یک از علمای اهل سنت میگه نوشته بود ذیل این روایت، گفت ما این روایت رو نمیذاریم جوونامون بخونه. این از اون دست روایاتی است که ما نمیذاریم جوونامون بخونه اینا رو. راویش هم عایشه بود دیگه. بله روایتش هم خودش عایشه بود. جالبیه روایت دیگه هم در کتاب دیگه هست، جامع الصغیر. بله. صحیح جامع الصغیر آقای البانی. اصل کتاب مال آقای سیوطیه. این آقای البانی گرفته صحیحش رو از ضعیفش جدا کرده. مجلد دوم چاپ مکتب الاسلامی بیروت، چاپ سوم، چاپ 1408، صفحه 742، روایت 4008. اینم نقل میکنه، میگه ممکنه یه وقتی کسی این مسائلی که بین خودش و همسرش اتفاق میفته رو بیاد نقل بکنه، یا زنی بیاد مسائلی که بین خودش و شوهرش اتفاق افتاده رو نقل بکنه. بله. میگه فلا تفعلوا، پیغمبر نه میگه این کارو نکنید. چرا؟ چون فإن مثل ذلک مثل شیطان لقی شیطانة فی ظهر طریق فغشیها و الناس ینظرون. میگه چرا این کارو نکنیم؟ میگه کسی که میاد مسائل خصوصی خودش رو با همسرش رو نقل میکنه مثل یک شیطانی است که بیاد مثلا تو مسیر تو راه یک زن شیطان رو گیر بیاره، ببره پشت راه، اونجا به هر حال کار زشت باش انجام بده، همه مردم هم ببینن. مثل این میمونه. کسی که مسائل خصوصی رخت خواب خودش رو برای بقیه قصه بکنه مثل این میمونه که نعوذ بالله کنار جاده یک کار رو انجام بده همه ببینن. شیطان و شیطانه. خب خیلی زشته دیگه. کسی که خب خودت چرا رعایت نمی‌کنی؟ از پیغمبر سوال می‌کنیم. پیغمبر صحیح مسلم. تو چرا رعایت نمی‌کنی؟ تو چرا مسائل خصوصی خودت رو برای بقیه نقل می‌کنی؟ جلوی نامحرم به زنت اشاره می‌کنی که من باش این کارا رو انجام دادم. خب به هر حال اینا روایات ناراحت کننده، دردآور و زشت و رکیک. حجو در واقع اینها به پیغمبر و خدمتون گفتم این مسائل رو حتی کفار هم شاید برای پیغمبر ما نگفته باشن، حتی یهودی هایی که پیغمبر رو حجو کردن هم شاید اینقدر مسائل زشت برای پیغمبر ما نقل نکرده باشن. ولی چه کنیم که صحیح بخاری و مسلم این افتراعات و این تهمت های زشت رو پیغمبر ما زده و ما بیزاری میجوییم. از صحیح بخاری و از صحیح مسلم و از تمام راویانی که این تهمت ها رو به پیغمبر ما زده. ما نسبت به پیغمبر تعصب داریم، نسبت به صحیح بخاری و مسلم تعصب نداریم و درخواست میکنیم از برادران عزیز اهل سنت، از علماشون که بیان این مسائل رو بریزن دور. شما غیرتتون اجازه میده که کسی بیاد این مسائل رو، کدوم مولوی حاضر بیاد این مسائل رو اینجوری با مردم تعریف بکنه؟ یک نفر میاد مثلا مولوی فلانی سوال میکنه آیا کار فلان کار انجام بدیم، غسل داری یا نداره؟ میگه بله غسل داره، منم زنم اینجاست با همین زنم انجام دادم. کدومتون حاضرید؟ کدوم مولوی حاضره که زنشو بیاره در مجلس، مردان غریبه بیان مسائل خصوصی بپرسن و او هم اشاره بکنه که من با این زنم این کار انجام دادم؟ اینا خب زشته. اگر مولوی حاضر، مولوی حاضرن که ما کاری نداریم، ولی به هر حال پیغمبر ما چنین شخصیتی نداشته و این تهمت هایی است که به پیغمبر ما زدن.